از این بالا سمت چپ تا این پایین سمت راست، از بالا سمت راست تا پایین سمت چپ و کامل را توضیح میدم. تو بخش منویی که منو همبرگری یا منو پروفایلی که هست کلیک کنی، یه سری منو به شما زیر منو داره که اینجا اگر اکانتت پرمیوم باشه تو اینجا نشون میده. از بخش هوم میاد صفحه اصلی، هلپ سنتر، اتفاقات، آموزش هایی که لازم داشته باشی رو قطع کنم، اتفاقات و آموزش هایی که لازم داری رو اینجا بهت میده. اینجا اخبار رو نشون میده. این قضیه دارک موده، یعنی اگر کلیک کنی کلا تم مشکی میشه. و خدمت شما عرض شه اگر این پنل کناری رو نداشته باشی میتونی از طریق این گزینه فعال و غیر فعالش کنی. زبانش رو میتونی اینجا تعیین کنی که به چه زبانی چارت و همه ابزارها رو بهت نشون میده و اینجا شورتکات هاست و این هم دانلود نسخه دسکتاپ نرم افزاره به همین راحتی.